وقتی که کبیری با اولادش شکایت نویسی فرستادن به همه جا در عادی نزاده در باره اون آدمایی که برجسته هستند که در اروپا آدمی برجسته پیدا نشوه. کبیری که آدمی بیرنگ، یک آدمی شخصیتی ضعیف، یک آدمی بدانش، آدمی به ایمان هست، برای اولاد کبیری لازم است که در اروپا یگان آدمی برجسته با فکر برجسته پیدا نشود، با ظاهر برجسته خاریزماتیکی مثل الدین نزاده شوخی البته دوست عزیز پیدا نشود. امروز اولاد کبیری در اروپا این چیزا رو رایج کرده و یاد گرفته که میفرستی شکایت بس عربستان سعودی به استرالیا، بعد دیگه گفتیم به روسیه، آدمای فهم که آدمای برجسته، علمای برجسته در گروه قرآن چی میگوید پیدا نشوند که محمد اقبال ببینید که بوده یک آدم وحشی بی سوادی، گفتیم بی آدابی، هیچ چیزا نمیفهمه و برای او لازم است که یگان علمای برجسته پیدا نشود. کبیری هم همین است که یگان آدمی پیدا نشود که توجه جمع بکند. برای همین اینا کل اولاد امروز بالای عادی نزاده، حمله حمله حمله، شکایت شکایت شکایت.